رمضان موسم توبه و پشیمانی برای بندگان. پس ای برادر روزدارم و ای خواهر روزدارم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از درگاه الله سبحانه و تعالی توفیق میطلبیم که بر ما دست بگیرد، فرصت بدهد که به سوی او سبحانه و تعالی رجوع کننده باشیم. الله سبحانه و تعالی میفرماید در محکم آیاتش: قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله. بگو ای بندگان من که بر خود بر کثرت اسراف و زیان کرده اید، گناه ورزیده اید، از رحمت پروردگارتان ناامید مشوید. ان الله یغفر الذنوب جمیعا. به درستی که البته همان الله سبحانه و تعالی همه گناهان را میبخشد. یغفر الذنوب جمیعا انه هو الغفور الرحیم. بدون شک و تردید بیگمان که او سبحانه و تعالی آمرزنده مهربان است. او سبحانه و تعالی آمرزنده مهربان است. برادر و خواهران گرامی، ماه رمضان این موسم مبارک است. موسم مبارک توبه و بازگشت به سوی پروردگار عظیم و شأن است. موسم اصلاح و بازگشت به سوی اوست. موسمی است که انسان پنهان و آشکارا هر کاری که انجام داد، این هنگام پنهان و آشکارا به سوی او سبحانه و تعالی باز میگردد. به سوی آن پروردگار غفور و رحیم، به سوی آن پروردگار جواد کریم. و برای او سبحانه و تعالی در هر شب از این شب‌های رمضان آزاد کنندگان از آتش جهنم هستند. هر شب از شب‌های رمضان آزاد شدگانی از آتش جهنم هستند. چون در حدیث نبوی در روایت ترمذی و ابن ماجه آمده است. پس رمضان این فرصت غنیمت است برای بازبینی و حساب کردن نفس بندگان. و هر بنده ای که نفس خود را حساب کند به اجازه الله سبحانه و تعالی نجات می‌یابد و کسی که نفس خود را حساب نکند هلاک می‌گردد. برای همین شاعر میگوید که اتوب الیک یا رحمن من. بسوی تو ای پروردگار توبه کننده هستم. بسوی تو ای پروردگار توبه میکنم. نفسم جنایت کرد، گناهانم بسیار شد و از تو ای پروردگارم از معصیت ها شکایت میکنم که مصیبت هایم را و عیب هایم را بپوشانی. و چه زیبا گفته است یکی از دعوتگران اسلام در این مورد، فرموده است که دروازه توبه همیشه باز است و عطای پروردگار فراوان است و فضل الله پگاه و بیگاه نمایان است. پس کجاست توبه کننده استغفار طلب کننده؟ پس ای کسانی که در گناه اسراف کرده ای و معصیت های بسیار نموده ای، پس کی توبه میکنی اگر در این ماه رمضان توبه نکنی؟ کی فرصت توبه رو به دست میاری اگر در این ماه این فرصت رو به دست ناری؟ کی به سوی پروردگارت باز میگردی اگر در این ماه رحمت و مغفرت و بازگشت و آزادی از آتش جهنم به سوی پروردگار باز نگردی؟ پس ای کسانی که مهلت این تأخیر الله سبحانه و تعالی که برای شما داده ایستاده است، شما را فریب داده است. مبادا که این آرزوها تو را به هلاکت برساند، مبادا که این آرزوها تو را به هلاکت ببرد. پس توبه را به تأخیر می اندازی؟ نباید توبه را به تأخیر بیاندازی. به سوی پروردگار و پاک و بلند مرتبه باز بگرد. در او سبحانه و تعالی را بیکوب. در پنهان و آشکار به سوی او توبه کن و استغفار پروردگارت را بیشتر نما، زیرا او سبحانه و تعالی از اطاعت بندگانش خوشحال و خوشنود میگردد و از پذیرش توبه بندگانش خسته هم نمیگردد و از دعای دعا کننده هم خسته نمی شود و خواننده رو رد نمی کند. او پروردگار است که از توبه بنده اش هرچند گناهش بیشتر هم باشد شاد میگردد، خوشحال میشود، بلکه توبه بنده را میپذیرد. به درستی الله سبحانه و تعالی در سوره بقره میفرماید که ان الله یحب التوابین. البته که الله سبحانه و تعالی توبه کنندگان را دوست می‌دارد. الله سبحانه و تعالی توبه کنندگان را دوست می‌دارد و همیشه برای آنها فرصت را نصیبشان می‌گرداند. چگونه که در حدیث آمده است ان الله یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النهار. البته که الله شب دست خود را دراز میکند تا گناهکاری در روز گناه کرده را توبه او را قبول نماید
و یبسط یده بالنهار لیتوب مسیء اللیل، و پروردگار دست خود را دراز میکند تا گناهکاری در شب گناه کرده رو دست بگیرد. حتی تطلع الشمس من مغربه، حتی اینکه آفتاب از مغرب برآید تا این دمه. پس ای برادر روزدار، ای خواهر روزدارم، شرم است، عیب است که ماه رمضان فرا رسیده است و تو باز هم از معصیت و گناهان خود دست نکشیده ایستاده ای. پافشاری میکنی بر این و بر گناه و معصیت بر او سبحانه و تعالی را ادامه میدهی. پس بندگان الله، بر ما واجب است که از الله سبحانه و تعالی بترسیم، به درستی که او سبحانه و تعالی شایسته هست که از او ترسید. به سوی او توبه کننده باشیم، به سوی او توبه راستین کننده باشیم، توبه ای که دیگر بازگشت ندارد، با همراهی پشیمانی و گذشت‌ها و عزم قوی بر اینکه الله سبحانه و تعالی ما را می آمرزد، گناهان ما را می بخشد و ما را در این راه استوار قرار بدهد. پروردگارا، کسی که دری توبه رو میکوبد او را ناامید مگردان. پروردگار دری توبه کنندگان را بکشای و ای کسی که از بازگشت گناهگاران شاد میگردی، از تو میخواهیم که ما را شامل رحمت خود قرار بدهی. توبه ما را قبول بکن. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. از بدیهای نفسهایمان با سوی تو پناه میبریم و از گناهان آشکار و نهانمان با سوی تو توبه میکنیم. پروردگار هیچ بازگشت نیست مگر بازگشت به سوی تو. تو پروردگار غفور و رحیم هستی.